مشوب کند، نباید گذاشت. توجه داشته باشن همه آحاد مردم این ادعاهای اتصال و ارتباط و تشرف به حضرت و دستور گرفتن از اون بزرگوار و این ادعاها هیچ کدام قابل تصدیق نیست. بزرگان ما، برجستگان ما، انسانهای با ارزشی که یک لحظه عمر اونها ارزش دارد به روزها و ماهها و سالهای عمر امثال ما، چنین ادعاهایی نکردند. ممکنه یک انسان سعادتمندی چشمش، دلش این ظرفیت را پیدا بکند که به نور اون جمال مبارک روشن بشه، اما یک چنین کسانی اهل ادعا نیستند، اهل گفتن نیستند، اهل دکانداری نیستند. این کسانی که دکانداری میکنند به این وسیله، اینا انسان میتوانه به طور قطع و یقین بگه اینها دروغگو هستند، مفتری هستند. السلام علیکم و رحمت الله. دنیای اسلام در مقابل این حادثه تلخ بایستی حرف خودش رو بزنه، نظر خودش رو نشان بده، جایگاه خودش رو مشخص کنه و روز قدس روز مناسبی برای این کار است. رحمت خدا و رضوان خدا بر امام بزرگوار ما که این روز را به عنوان روز دفاع از ملت فلسطین معین کردن. انشاءالله روز قدس همه مردم ما و امیدواریم بخش عظیمی از مردم کشورهای اسلامی در این روز از این فرصت استفاده کنند و حق مردم فلسطین را ادا کنند و انشاءالله دولت‌های مسلمان به وظیفه بزرگ خودشون که کمک به دولت حماس در فلسطین است و کمک به ملت فلسطین است انشاءالله عمل کنند. السلام علیکم و رحمت الله. ما به ملت فلسطین درود میفرستیم. این ملت حقاً و انصافاً اثبات کرده است که لایق نام مسلمانی و لایق نام یک ملت زنده است. ما از همین جا در مقابل شما جمعیت مسلمان به مردم فلسطین و به دولت قانونی فلسطین و به برادر مجاهدمون آقای هنیه از همین جا میگوییم بدانید که ملت ایران شما را تنها نگذاشته است و تنها نخواهد گذاشت. السلام علیکم و رحمت الله. شما امروز نگاه کنید به وضعیت لیبرال دموکراسی. قبلا سیاست هاشون، داعیه هاشون، حقوق بشرشون در گوانتاناما و ابو غریب و حمله به عراق و حمله به افغانستان و بمباران های مردم و نابود کردن مردم و ایستادگی مردم در مقابل اینها و همون مردمی که اینا توقع داشتن ازشون استقبال کنند و اینا همه گذشته بود، اخفا میکردن به برکت پول و کمک پول. امروز ببینید چطور این حباب کاذب تمول و حاکمیت پول در دنیای غرب ترکیده و شکسته و چه فریادهای خودشون دارن میگن. این دیگه تحلیل ما نیست، تحلیل خودشون میان میشینن میگن که دوران حاکمیت مطلق آمریکا تمام شد. السلام علیکم و رحمت الله. اینو شما جوانها بدانید، ما اهل ستیزگری نیستیم، اما اهل حفظ هویت خود، استقلال خود، عزت خود هستیم.
هر کسی که عزت ملت ایران را بخواهد پایمال کند، ملت ایران را تحقیر کند، بخواهد دست سلطه رو بر این ملت دراز کند، ملت ایران با غیرت خود، با ایمان خود این دست رو قطع میکنه. السلام علیکم و رحمت الله. اگر ندای اتحاد اسلامی ولا تفرقوی اسلامی بر این مجموعه حاکم باشد، شما ببینید چه اتفاق عظیمی میفته. دیگه همه این مایه های اختلاف کمرنگ می شود. یکی سنی است، یکی شیعه است، در بین شیعه فرق مختلف، در بین سنی فرق مختلف، فقه‌های مختلف، مذهب‌های مختلف، عادت‌های مختلف که به طور طبیعی به جدایی می انجامد. همه اینها رو این دست مهربان حج جمع می کند و هم نزدیک می کند، در هم فشرده می کند. السلام علیکم و رحمت الله. برادران مسلمان ما، خواهران مسلمان ما در سراسر دنیا بدانند که اینجا مال اونهاست، بدانند اینجا همون کاری انجام گرفته است که دل هر مسلمانی در آرزوی انجام گرفتن اون هست. کدام مسلمانی که در دنیا نخواد که قرآن حاکمیت پیدا کنه؟ اینجا قرآن حاکمیت پیدا کرده، اینجا شریعت حاکمیت پیدا کرده. امروز در دنیای اسلام کیست که از تسلط و نفوذ بیگانگان و کفار در کشورهای اسلامی دلش خون نباشه؟ دلهاشون خونه و نمیتوانن حرف بزنن، اجازه بهشون نمیدن حرف بزنن. جمهوری اسلامی همون منبر بزرگ و عظیم و جهانی و آزادی است که همون حرف در دل آنها و فریاد شکسته در گلوی آنها رو اینجا با صدای رسا بلند میکنه. مستکبرین هم به همین جهت باش مخالفن. السلام علیکم و رحمت الله. در جامعه جوان کشور بیش از دیگران باید به نماز اهمیت داد. جوان با نماز دلش روشن می شود، امید پیدا میکنه، شادابی روحی پیدا میکنه، بهجت پیدا میکنه. این حالات بیشتر مال جوان هاست، بیشتر مال موسم جوانی است. میتوانه لذت ببره. و اگر خدا به من و شما توفیق بده نمازی بخوانیم که با توجه باشه، خواهیم دید که انسان در هنگام توجه به نماز از نماز سیر میشه. انسان توجه وقتی به نماز پیدا کنه اونچنان لذتی پیدا میکنه، انسان احساس لذتی که در هیچ یک از لذایذ مادی این وجود نداره. السلام علیکم و رحمت الله.